اینجا لندن است، رادیوی بی بی سی. به صبح در تهران. سلام، جلال فرهنگ هستم و این چشم‌انداز بامدادی بی بی سی است. در برنامه امروز میشنویم از انتخابات مقدماتی درون حزبی در ایالت نیوهمپشایر آمریکا که نتایج شمارش اولیه آرا در آن از پیشتازی سناتور برنی ساندرز حکایت دارد. رئیس بانک مرکزی آمریکا در مورد پیامدهای اقتصادی احتمالی شیوع ویروس کرونا هشدار داده. با یک اقتصاددان در این مورد گفتگو می‌کنیم. از یک شرکت رمزگذاری سوئیسی خواهیم شنید که طی سالها به 120 کشور از جمله ایران تجهیزات می‌فروخته و حالا تحقیقی تازه از نقش سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا و آلمان در اداره آن پرده برداشته. نگاهی هم داریم به برندگان جوایز 38مین جشنواره فیلم فجر که دیشب مراسم اختتامیه آن در تهران برگزار شد. روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران را هم ورق می‌زنیم. فعلا مشروع خبرها از فیروزه اکبریان. سلام و صبح بخیر. شمارش اولیه آرا در انتخابات مقدماتی درون حزبی در ایالت نیوهمپشایر آمریکا حاکی از پیشتازی سناتور چپگرا برنی ساندرز است. پیت بوتجج، شهردار سابق از ایالت ایندیانا هم در رده دوم قرار دارد. بازنده اصلی این رقابت جو بایدن، معاون رئیس جمهوری سابق آمریکا باراک اوباما است که در جایگاه پنجم قرار دارد. در آن سو و در حزب جمهوری خواه نامزدی دونالد ترامپ برای انتخابات ریاست جمهوری آینده قطعی است. سازمان بهداشت جهانی برای بیماری ناشی از ویروس جدید کرونا نام رسمی کووید 19 را انتخاب کرد. چین امروز اعلام کرد 97 نفر دیگر بر اثر ابتلا به این ویروس جان باختند. شمار قربانیان تا کنون به بیش از 1100 نفر رسیده. ده ها هزار نفر هم که بیشتر آنها در چین هستند به این ویروس آلوده شدند. رئیس سازمان بهداشت جهانی هشدار داده که کشورها باید این ویروس را دشمن شماره یک قلمداد کنند، چرا که می تواند باعث تلاطم های جدی اقتصادی و اجتماعی شود. سینا علی نژاد گزارش می دهد. نام کووید 19 خلاصه ای از سه کلمه کرونا ویروس و بیماری است و عدد 19 هم به سال 2019 یعنی سال شناسایی و شروع انتشار بیماری اشاره دارد. تدروس گبریسوس مدیر سازمان جهانی بهداشت روز سه‌شنبه گفت که آنها به دنبال نامی بودند که به گستره جغرافیایی یا حتی گروهی از مردم اشاره نمی کرد و همزمان تلفظی آسان داشت. او در آغاز نشست 400 متخصص از سراسر جهان برای بحث درباره بهترین راه‌های مقابله با این اپیدمی گفت که جامعه جهانی باید با حداکثر جدیت برای مهار این ویروس تلاش کند و افزود که هنوز شانسی واقعی برای این کار وجود دارد. محمود عباس، رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی، بار دیگر طرح صلح خاورمیانه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا را رد کرد. او که در نشست شورای امنیت سازمان ملل صحبت می کرد گفت نقشه‌ای که طرح صلح آمریکا ارائه کرده نه نقشه یک کشور برای فلسطین که یک قالب پنیر سوئیسی سوراخ سوراخ است. دونالد ترامپ بیش از دو هفته پیش در مراسم رونمایی از طرح موسوم به معامله قرن آن را راهکاری برای حل نزاع ده ها ساله بین اسرائیل و فلسطینی ها دانسته بود. حدود یک پنجم از درختان جنگل آمازون بیش از آن که دیوکسید کربن جذب کنند دفع می کنند. این نتیجه حدود یک دهه مطالعه بر روی این درختان در یک مؤسسه تحقیقاتی در برزیل است. به گفته محققان یکی از دلایل این اتفاق جنگل زدایی است. در حالی که درختان در حال رشد دیوکسید کربن را جذب می کنند، درختان مرده و قطع شده آن را پس می دهند. سلام و صبح بخیر. به چشم‌انداز بامدادی چهارشنبه 23 بهمن برابر با 12 فوریه خوش آمدید. برنامه را با خبری از آمریکا شروع می‌کنیم. شمارش اولیه آرا در انتخابات مقدماتی درون حزبی در ایالت نیوهمپشایر از پیشتازی سناتور برنی ساندرز حکایت دارد. پیت بوتجج، شهردار سابق از ایالت ایندیانا در رده دوم قرار دارد. بازنده اصلی رقابت‌های روز گذشته در نیوهمپشایر جو بایدن، معاون رئیس جمهوری سابق آمریکا است که در رده پنجم قرار گرفته. او در رقابت‌های درون حزبی آیووا هم چهارم شده بود. همکارم خشایار جنیدی از گردهمایی هواداران پیت بوتجج در شهر ناشوا در ایالت نیوهمپشایر با ماست. خشایار سلام، کمی اول از جزئیات نتایج انتخابات برامون بگو.
انتخابات درون حزبی اینجا در ایالت نیوهمپشایر تقریبا 2.5 ساعت پیش به پایان رسید. شمارش آرا آغاز شده. حدوداً 73% از آرا را شمردن و این بر اساس نتایج اولیه که ما داریم، سناتور برنی ساندرز با حدود 26% از آرا در مرتبه اول هست. رده دوم رو پیت بوریجز، شهردار سابق شهر یک شهر کوچک در ایالت ایندیانا گرفته با 24% آرا. البته شمارش آرا ادامه داره، فاصله این دو بسیار کم هست. در رده سوم سناتور دموکرات ایمی کلوباشار هست. من خدمت رو عرض کنم، این سرصدای که میشنوید هر بار که آخرین نتایج رو اعلام میکنند و هواداران آقای بوتتیج که اینجا جمع شدند ابراز خوشحالی میکنند، ابراز شادمانی میکنند، منتظر هستند که آقای بوتتیج در بین اونها حاضر بشه و سخنرانی بکنه. منتها بسیاری از نامزدهای دموکرات که در این رقابت ها حضور دارند تا حالا صحبت کردند. آقای ساندرز و آقای بوتجج منتظر هستن که نتایج نهایی تر بشه، مشخص تر بشه تا بیان سخنرانیشون رو ارائه بدن. به نظر میرسه که پیش روی آقای ساندرز نگرانی بخشی از دموکرات ها رو به همراه داشته. اگر بتونی میکروفون یه خورده نزدیکتر بکنی شاید کمک بکنه، چون اون صدای اون جشن و شادی پشت سرت گاهی وقتا بلندتر از خودت میرسه. بله، من عذرخواهی میکنم، به خاطر شرایط اینجا هست. هر بار که تلویزیون اینها رو نشون میده، این جماعت رو نشون میده، صداشون میره بالا و خوشحالی میکنن. دقیقا همینطور هست که شما میگید. آقای ساندرز 4 سال پیش هم در رقابت با هیلاری کلینتون در این ایالت نیوهمپشایر پیروز شد. اون زمان حدود 60% آرا رو به خودش اختصاص داده بود، این بار بسیار کمتر. دلیلش این هست که دو نامزد میانه روتر از او هستند که بخشی از این آرا رو تونستن جذب کنن، آقای بوتجج و خانم ایمی کلوباشار. البته به این نکته اشاره کنم که بعضی از دموکرات ها نگران هستند که آقای ساندرز به خاطر سیاست های چپگرایانه که داره، به خاطر اون تحول خواهی که داره، باعث میشه اگر به نامزدی حزب دموکرات برسه در انتخابات در برابر آقای ترامپ، در نهایت باعث میشه که بسیاری از افرادی که در میانه هستند رأیشون به سمت جمهوری خواها جذب بشه که اصلا رأی ندن و دموکرات ها مجدد شکست بخورن. میگن غیر از اون هم اگر آقای ساندرز نمایندهشون باشه، اون وقت در انتخابات کنگره هم شکست خواهند خورد. برای همین اصرار دارن که یک نماینده میانه روتر مانند پیت بوتجج یا خانم کلوباشر نماینده اونها باشه و اونها رأی بدن. البته نیوهمپشایر دومین مرحله از انتخابات میان حزبی درون حزبی ایالتی بوده. در 55 ایالت و منطقه خودمختار آمریکا قرار هست که این انتخابات ادامه داشته باشه. افرادی مانند جو بایدن، معاون رئیس جمهوری سابق آمریکا که اینجا پنجم شد، نتیجه بسیار مایوس کننده است برای او. امیدوار هست که در انتخابات میان حزبی در اون حزبی در نوادا و در کارولینای جنوبی، جایی که اقلیت ها آفریقایی آمریکایی ها جمعیتشون بیشتر هست، موفقیت داشته باشه. این دو انتخابات در 20 روز آینده قرار هست برگزار بشه. این امیدواری رو داره آقای بایدن بتونه که مجدد حمایت جذب کنه و انرژی بده به کارزار خودش. از اون سوی دیگر سناتور کلوباشر که در آیووا پنجم شده بود، اینجا سوم شد، خیلی امیدوار شده به آینده رقابت ها و برای همین او هم داره سرمایه گذاری میکنه در انتخابات پیش رو. ولی در این حال 3 نفر از نامزدهای دموکرات امشب اعلام کردند که از این رقابت ها کناره گیری میکنند و خارج خواهند شد. فعلا 5 نفر اولی که هستند، غیر از اینکه گفتم سناتور الیزابت وارن هست که امشب 4 شد و در سخنان خودش خواهان اتحاد و همبستگی در حزب دموکرات شد. ممنون از خشایار جنیدی همکارم که از گرد همایی پرسر و صدای هواداران پیت بوتجج از شهر ناشوا در نیوهمپشایر آمریکا با ما صحبت میکرد. اما سازمان بهداشت جهانی برای بیماری ناشی از ویروس جدید کرونا نام رسمی کووید 19 را انتخاب کرده است. تا کنون بیش از 1,000 نفر بر سر ابتلا به این بیماری جان باختند و 10,000 نفر هم که اکثر آنها در چین هستند به همین علت بستری شده یا در قرنطینه قرار گرفتند. در همین حال رئیس سازمان بهداشت جهانی هشدار داده که کشورها
باید این ویروس را دشمنی جدی قلمداد کنند، چرا که می تواند باعث تلاطم شدید اقتصادی اجتماعی شود. همکارم سینا علی نژاد که اخبار مربوط به شیوع ویروس کرونا را دنبال کرده با ماست تا بیشتر بشنویم در این مورد. سینا سلام، این آمار جانباختگان بیماری میدونیم که از 1000 نفر فراتر رفته و در همین حال سازمان جهانی بهداشت بالاخره نامی برای این بیماری انتخاب کرده، بیماری ناشی از این ویروس. در مورد هدف از این نامگذاری چی میدونیم؟ سلام جلال، یه چندین هفته ای بود که این بیماری بدون نام مونده بود و همش راجبش صحبت میشد که چه باید کرد باهاش. خلاصه سازمان جهانی اعلام کرده که سازمان جهانی بهداشت اعلام کرده که نام کووید 19 رو انتخاب کرده که ترکیبی است از کرونا ویروس و بیماری در واقع، و شماره 19 هم به سال 2019 که میدونیم سال کشف و شروع بیماری در شهر ووهان چین بود اشاره داره. و محققان توضیح دادن که چرا این نام رو انتخاب کردن. گفتن که نامگذاری اصولا مهمه چون مانع در واقع برچسب خوردن یا بیماران یا کشورهای خاص و نژادی از خاصی از مردم میشه، که در این مورد اشاره به چین هست و تدروس گبریسوس که رئیس سازمان جهانی بهداشت هم در این مورد حرف زد و او هم توضیح داد که چرا این کار مهم بوده، به خاطر اینکه به گفته او از رواج نامهایی که میتونه بار معنایی نامطلوبی داشته باشه جلوگیری بکنه. ولی او در عین حال در آغاز نشستی که یه 400 نفر از متخصصان و دانشمندان اطراف جهان در اون جمع شدن تا در شهر ژنو سوئیس تا در مورد راههای مبارزه با بیماری مقابله با این بیماری مشورت کنند اظهار نظر میکرد و بار دیگه به شدت هشدار داد که چقدر وضع ناشی از این ویروس خطرناکه و گفت اگر این ویروس به یک کشوری که یک نظام بهداشتی ضعیفی داره در واقع سرایت بکنه میتونه ویرانی خیلی گسترده به بار بیاره و گفت واقعا باید اسم این ویروس رو دشمن عمومی شماره یک گذاشت و حتی اون رو با از بدتر از یک حمله تروریستی دونست، چون میتونه باعث تلاطم شدید اقتصادی سیاسی و اجتماعی بشه. و همین ها در حالی هستش که آمار قربانیان روز به روز افزایش پیدا میکنه. روز دوشنبه مرگبارترین روز بود با 103 نفر آمار مرگ که عمدتا به استان هوبی و شهر ووهان در چین مربوط میشه که مرکز شیوع بیماری هست. با این حال خبر خوب این هستش که در 5 روز گذشته روند ابتلا رو به افت بوده و 20% روز دوشنبه نسبت به یک شنبه کاهش پیدا کرده. سینا، رئیس بانک مرکزی آمریکا هم در مورد آثار اقتصادی این اپیدمی هشدار داده، شخصیتی که کمتر در مورد مسائل روز جهان به این شکل صحبت میکنه، چی گفتش؟ بله، جروم پاول اومد در کنگره که به سوالات اعضای کمیته خدمات مالی مجلس نمایندگان پاسخ بده و اونجا او هم گفتش که این بانک به دقت زیاد دنبال میکنه ویروس رو، چون گفتش که این ویروس میتونه، و من نقل قول میکنم، باعث اختلال در چین و در نتیجه تلاطم اقتصادی در سایر بخش‌های جهان بشه. اذعان کرد که در پاسخ به سوالات نمایندگان که مسلماً اقتصاد آمریکا هم تحت تاثیر قرار خواهد گرفت در اثر این بیماری و این ویروس، هرچند گفت هنوز قضاوت در مورد ابعادش خیلی خیلی زوده. و در مورد واکنشی که از اون سوال شد و گفت میتونه بانک جهانی بانک مرکزی امکانشون بده، این هستش که نرخ بهره رو فعلا در حدی که هست نگه داره که پایین اومده، تو یک سال اخیر به شدت پایین اومده، به 1.5% تا 1.75% رسیده به خاطر مبارزه با جنگ تعرفه ها و همسالون، و این ابزار قدرتمند نیست که بانک مرکزی آمریکا در اختیار داره. ولی در این حال مقام های چینی دارن سعی میکنن بخش صنایع خودروسازی این کشور رو تشویق کنن که زودتر روال عادی رو از سر بگیره، که میدونیم به شدت افت کرده به خاطر محدودیت های زیادی که هست. گزارش ها نشون میده که خیلی از کارگرها اصولا نمیتونن سر کارشون برن در چین به خاطر اینکه همون محدودیتی که در استان هوبی دیدیم خیلی شدیده و میلیون ها ده ها میلیون نفر رو تحت تاثیر قرار داده. ولی در این حال یکی از نشانه های بد اینه که مثلا شرکت خودروسازی نیسان که متعلق به ژاپنه، 2 تا از واحدهای تولیدش از روز جمعه این هفته قرار استش که به خاطر نرسیدن قطعات از چین معلق بکنه، که بعد از اقدام مشابهی است که بعضی از شرکت های خودروسازی در کره جنوبی انجام دادن. ممنون از سینا علی نژاد.
همونطور که شنیدید با گذشت کمی بیش از یک ماه و نیم از شناسایی اولین نشانه های شیوع ویروس کرونا در چین، تدریجا نگرانی در مورد پیامدهای اقتصادی این بحران پررنگتر می شود. برای بررسی بیشتر این موضوع در ارتباط مستقیم هستیم با فرخ زندی، استاد اقتصاد دانشگاه یورک در تورنتوی کانادا، که از همین شهر به برنامه ما پیوستند. آقای زندی، خوش آمدید به برنامه. در مقطع کنونی نگرانی در مورد پیامدهای اقتصادی شیوع کرونا در چه ابعادی هست و چقدر از هزینه آن بر دوش چینه و چقدر بقیه دنیا باید نگران باشن؟ خدمت عرض بکنم، همونجوری که الان در صحبت گذشته بهش اشاره شد، خب طبیعتاً این ابعاد اقتصادی این ماجرا از مرز چین فراتر میره به دلایل زیادی که الان سعی می‌کنم خدمتتون عرض کنم. ولی در داخل چین خب طبیعتاً اتفاقی که داره میفته اینه که مردم سر کار نمیتونن برن و طبیعتاً به خاطر بیماری که الان وجود داره، نزدیک 50 میلیون نفر چین هستن که بهشون اجازه خروج از منازل داده نمیشه. بسیاری از شرکت‌های تولیدی، چه شرکت‌های تولیدی چینی و شرکت‌های خارجی که در چین فعالیت می‌کنند، اینا هر روز دارن سعی می‌کنن که کارمندای خودشون رو رفتنشون به سر کار تعویق بندازن و قرار بود که دوشنبه سر کار برن، ولی حالا ممکنه که روز دیگه عقب بیفته. البته یه فاصله هم به وجود آمد به خاطری که در به خاطر سال نو چین یه دو هفته تعطیل بود و یه خب طبیعتاً یه مقدار زیادی افت تولیدی وجود داشت که قابل پیش بینی بود. نهایتاً اون چیزی که الان داره اتفاق میفته اینه که نزدیک 400 میلیارد دلار ارزش سهام در بورس‌های چین از بین رفته. خب این طبیعتاً قدرت خرید مردم رو بسیار پایین آورده. ریتیل اندستری در حقیقت داره خیلی ضرر می‌کنه، چون مال‌ها در حقیقت مراکز خرید همه تعطیل هستند و طبیعتاً این ذره ذره وقتی که تولید و تولیدات هم داره کمتر و کمتر میشه به خاطر اینکه سر کار نمیرن و قطعات وارد نمیشه و امثال هم، خب لطمه زیادی به اقتصاد چین خواهد زد. الان پیش بینی که داره میشه اینه که ممکنه نزدیک بین 0.4 تا 0.5 دهم از در حقیقت چیز رشد اقتصادی چین کاهش پیدا بکنه و خب این طبیعتاً برای چین خیلی خیلی مضر است. خارج از اینکه نگاه بکنیم، به خارج از دنیا بخوایم نگاه بکنیم، چین یک اقتصاد 14 میلیارد دلاری هست، دوم بزرگترین اقتصاد دنیا و طبیعتاً و رفتنش یعنی کوچک شدنش خیلی میتونه لطمه بزنه. الان شما حساب بکنید که بزرگترین توریست دنیا رو چین داره صادر میکنه، نزدیک 150 میلیون نفر توریست چینی هستن. اینا بسیار پرقدرت هستن، بسیار خرج میکنن موقعی که مسافر میرن و طبیعتاً ببینید که الان مرسدس بنز در سال گذشته دو برابر ماشینی که در امریکا فروخته در چین فروخته و این خب نشانه این هست که قدرت خرید داره در این مملکت چقدر داره بالا میره. چین دیگه اقتصاد 17 سال پیش که موقعی بیماری سارس بود نیست، اقتصادی هست که دوم اقتصاد جهان. خب اون موقع تیشرت درست میکرد. ببخشید وسط صحبتتون میام، چون فرصت محدود، یک سوال دیگه میخواستم ازتون بپرسم. به هر حال اینکه ابعاد این هزینه اقتصادی به کجا خواهد رسید، یک مقدار بستگی به این داره که این ویروس رو چقدر موفق باشن در کنترلش. اما در گذشته همونطور که شما الان اشاره کردید، جهان تجربیات مشابهی داشته، مثلا همین ویروس سارس. با توجه به این تجربیات، جامعه جهانی و قدرت‌های اقتصادی برای مدیریت و به حداقل رسوندن خسارت اقتصادی شیوع کرونا چه تدابیری میتونن اتخاذ کنن؟ ببینید، یه رقمی من خدمتتون عرض کنم در مورد بیماری سارس 50 میلیارد دلار برای دنیا هزینه داشت. الان اتفاقی افتاده به خاطر بزرگ شدن چین و به خاطر سپلای چین، اون زنجیره تولیدی و عرضه‌ای که چین چقدر درش دخالت داره، که الان تولیدات هوندای کره‌ای، جی ام امریکا، مرسدس، شرکت‌های هواپیمایی که در چین تولید می‌شن، اینا همه دارن قطع میشن. طبیعتاً پیش‌بینی میشه نزدیک شاید 360 تا 380 میلیارد دلار اگر از این تاریخ
سارس به تدریج ببخشید کرونا وایرس از بین بره برای دنیا هزینه داشته باشه. کاری که دنیا میتونه بکنه در حقیقت شاید هم تا یه حدی کرده باشه، این که مثلا فرض کنید سونامی که در ژاپن اومد یا همون سارس که پیش اومد، خیلی شرکت‌های بزرگ سعی کردن که عرضه کننده های کالا و قطعاتشون رو شاید تا یه حدی تغییر بدن. مثلا ویتنام یکی از کشورهایی هست که تونسته تا یه حد بسیار کمی البته ولی جبران کاری که الان چین نمیتونه بکنه انجام بده. غیر از اون که وقتی ما نگاه میکنیم میبینیم که به قدری کنکتیویتی و اتصال کشورهای دنیا به همدیگه زیاد هست که خیلی خیلی سخته بشه چین رو در این ماجرا ندیده گرفت. شما الان نگاه بکنید ببینید که قیمت نفت افتاده پایین و یک کشوری مثل کانادا که با چین البته اون تجارت خیلی میکنه ولی به خاطر قیمت پایین رفتن قیمت نفت در پروژه های نفتی این مملکت داره در حقیقت تلاطم به وجود میاد. یا مثلا فرض کنید که این اقتصاد کوچک شده اقتصاد چین میتونه اتحادیه اروپا رو به رکود برسونه چون الان آلمان در خطر هست. درسته، خیلی متشکرم از شما فرخ زندی، استاد اقتصاد دانشگاه یورک که از تورنتوی کانادا با ما صحبت میکردند. اما بشنویم از تحقیقی تازه که از نقش سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا و آلمان در اداره یک شرکت رمزگذاری سوئیسی پرده برداشته. شرکتی سوئیسی به نام کریپتو ای جی که طی ده‌ها سال تجهیزات خود را به بیش از 120 کشور جهان از جمله ایران می‌فروخته است. تحقیق مشترک روزنامه آمریکایی واشنگتن پست و تلویزیون زدی اف آلمان مشخص کرده که سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA و سازمان اطلاعاتی آلمان مالک مخفی این شرکت بودند. ناصر مدنی گزارش می‌دهد که چطور ایران وارد ماجرای پیچیده و طولانی با این شرکت شد. بر اساس این تحقیق مشترک واشنگتن پست و تلویزیون زدی اف آلمان، سایر خریداران این شرکت دولت‌های نظامی آمریکای جنوبی، واتیکان، هند، پاکستان و بعضی دیگر از متحدان غرب بودند. مدیران شرکت کریپتو ای جی این امکان را به ماموران سیا داده بودند که بر عملیات شرکت نظارت کنند و به این ترتیب میلیون‌ها دلار به سوی شرکت سرازیر شد. در این گزارش آمده تجهیزات رمزگذاری شده طوری دستکاری می‌شدند که به دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا و آلمان امکان رمزشکنی را می‌داد. یک سند طبقه بندی شده سیا که به دست روزنامه‌نگاران رسیده این عملیات را کودتای اطلاعاتی قرن نامیده. ارتباط شرکت کریپتو ای جی با دستگاه‌های اطلاعاتی غربی از سالها پیش روشن شده بود، اما ثابت نشده بود که این نهادهای اطلاعاتی مالک این شرکت باشند. کریپتو ای جی را بوریس هاگلین، یک سوئدی متولد روسیه که متخصص رمزگذاری بود، در سال 1952 در شهر تساگ سوئیس تأسیس کرد. این شرکت قدیمی در طی دهه‌ها بازار فروشش به بیش از 100 کشور از جمله ایران، عراق و لیبی گسترش یافته بود. برای کشورهایی که نگران خرید چنین تجهیزاتی از کشورهای عضو ناتو بودند، این شرکت که در سوئیس کشور بیطرف واقع بود و محصولات مرغوبی داشت، گزینه مناسبی به شمار می‌آمد. جالب این که به نوشته سایت انقلاب اسلامی در ایران، پس از ترور شاپور بختیار، نخست وزیر سابق ایران، یک نشت اطلاعاتی باعث رسوایی بزرگی می‌شود. این سایت می‌نویسد ایران در آن زمان مشتری این شرکت سوئیسی بود. به نوشته این سایت در هفته اوت 1991، یک روز قبل از کشف جسد بختیار، سازمان اطلاعات ایران پیام رمزی به سفارتخانه های ایران ارسال می کند. با این عنوان، آیا بختیار مرده است؟ تهران سپس در می یابد که دولت های غربی قادر به کشف رمز این پیام شدند. ایران مشکوک به تجهیزات رمزنگاری خود که از شرکت سوئیسی گرفته بود می شود. به نوشته یک نشریه سوئیسی، ایران در سال 1992 شک خود به منبع درز اطلاعات را با هانس بوهلر، فروشنده ارشد این شرکت در تهران، در میان می گذارد. او 9.5 ماه در زندان انفرادی در زندان اوین تهران بود. بوهلر بارها و بارها بازجویی می شود که آیا او کدهای رمز ایران را به قدرت‌های غربی داده یا نه. بوهلر چیزی درباره این کار شرکت نمی دانست. سرانجام شرکت کریپتو ای جی در سال 1993 $1,000,000 برای آزادی او پرداخت و بعد از بازجویی از او وقتی مطمئن شد که چیزی به ایران لو نداده او را اخراج کرد. چرا که بوهلر شروع به پرسش‌های دردسرساز کرده بود.
جالب این که پس از بالا گرفتن همه این سر و صداها درباره امنیت محصولات شرکت کریپتو ای جی، بسیاری از کشورها از جمله عربستان سعودی، ایتالیا و آرژانتین قرارداد خود را با این شرکت لغو کردند. اما مدارکی که در دست سازمان سیا بود و واشنگتن پست با آن دسترسی پیدا کرده میگوید ایران همچنان به خرید از این شرکت ادامه داده است. ناصر مدنی گزارش میداد. همون فرصتی هست نگاهی کنیم به روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران در گفتگو با فرشته قاضی. بررسی روزنامه‌های امروز تهران رو شروع می‌کنیم در بخش اول با تحلیل سخنان رئیس جمهوری در مراسم 22 بهمن از ستاره صبح، وارثان حاج قاسم از فریختگان و انقلاب و انتخابات از ایران. خب سخنرانی حسن روحانی در مراسم 22 بهمن انعکاس زیادی داشته در روزنامه‌ها. شروع کنیم با روزنامه ستاره صبح. این روزنامه چطور دیده صحبت‌های رئیس جمهوری رو؟ نعمت احمدی معتقد هست که رئیس جمهور به خوبی و به درستی واقعیتی تاریخی رو بیان کرده. اونجایی که گفته اگه رژیم گذشته به یک انتخابات سالم و آزاد ملی تن میداد انقلاب نمیشد. آقای احمدی نوشته وقتی انتخابات دو مرحله‌ای میشه، یعنی رد صلاحیت گسترده جناحی داریم و از طرف دیگه از مردم میخوان در انتخابات شرکت کنند و شرکت در انتخابات رو وظیفه دینی و اسلامی میدونیم، در عین حال به رد صلاحیت‌ها سهم میذاریم، مشخصه که باعث دلسردی مردم خواهد شد. آقای احمدی از تابلوهای نبع انتخابات در واقع نوشته که به گفته ایشون دیروز در راهپیمایی‌های 22 بهمن در ایران بالا رفته است سوی مردم. من نوشته در طول 40 سال گذشته مردم با دلگرمی و امید می اومدن و در هر دوره با نوع برخوردمون با کاندیداها و حذف کردنشون باعث پیاده شدن گروه‌های مردم از قطار انتخابات شدیم، اتفاقی که رئیس جمهور اون رو برای آینده کشور خطرناک میدونه. بریم سراغ روزنامه فرهیختگان که اظهارات حسن روحانی رو بودار توصیف کرده. همینطور که اشاره کردید روزنامه فرهیختگان معتقده که دیروز، یعنی در راهپیمایی 22 بهمن و در شرایطی که مرزبندی‌های کاذب و اختلافات داخلی به نوشته فرهیختگان تا حد زیادی رنگ باخته بود، رئیس جمهور ترجیح داد دست فرمانی دیگه انتخاب بکنه و در اظهاراتی که این روزا دیگه شنیده نشدنشون از زبان او عجیب به نظر میرسه تا مطرح شدنشون خوراک جدید برای رسانه‌های آن طرف آبی فراهم بکنه. منظور فرهیختگان هم باز همون جمله‌ای هست که در رابطه با انتخابات سالم آزاد ملی و انقلاب آقای روحانی گفته. و در نهایت یه نگاهی می‌کنیم به روزنامه ایران، روزنامه خود دولت. این روزنامه از چه زاویه‌ای نگاه کرده به صحبت‌های رئیس جمهوری ایران؟ روزنامه دولت ایران هم همین جمله روحانی رو بولد کرده و نوشته که عامل فقدان انتخابات به معنای دقیق از یک حیث مهمترین علت انقلاب در رژیم گذشته یا علت فروپاشی در رژیمی چون اتحاد جماهیر شوروی یا درگیری و خشونت در رژیمی چون لیبی بوده. همین اتفاقات اهم از انقلاب، فروپاشی یا جنگ داخلی علل و عوامل گوناگونی دارن، ولی در نهایت همه این علل و عوامل هنگامی منجر به این رویدادها میشن که شکافی جدی میان حکومت و مردم شکل بگیره. به عبارت دیگه اگه شکاف میان حکومت و مردم وجود نداشته باشه، هیچ کدوم از عوامل و علل فوق منجر به انقلاب یا فروپاشی یا جنگ داخلی نخواهد شد. روزنامه دولت ایران نوشته که علت اصلی و مهم وقوع انقلاب فقدان نهاد انتخاباتی قابل قبول در رژیم گذشته بود. فرشته قاضی با مطالبی دیگر از روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران در نیمه دوم برنامه باز با ما خواهد بود. اما خبری دیگر از ایران، بررسی بسته های اینترنت ارائه شده توسط شرکت های ارائه دهنده خدمات موبایل و سرویس اینترنت ثابت در ایران حاکی است که این شرکت ها اینترنت بین الملل را گرانتر از اینترنت ملی می فروشند. نگاهی به بسته های اینترنت دو اپراتور ایرانسل و همراه اول نشان می دهد که مشتریان در ازای پرداخت مبلغی یکسان حجم بیشتری بر بستر شبکه ملی اطلاعات ایران دریافت می کنند تا شبکه جهانی اینترنت. برای مثال مشتریان شرکت همراه اول در ازای پیش پرداخت مبلغ یکسان اگر استفاده از شبکه اطلاعات داخلی ایران را انتخاب کنند دو برابر حجم اینترنت بیشتری می توانند بخرند. ارائه دهندگان اینترنت ثابت و موبایل پیشتر نیز در محاسبه هزینه استفاده از اینترنت بین الملل و اینترنت ملی چنین ضریب‌هایی به کار می‌بردند، اما بسته‌های تفکیک شده اینترنت به مشتریان به تازگی در قسمت فروش خدمات دهندگان موبایل ارائه می‌شود.
امیر رشیدی پژوهشگر امنیت و دسترسی به اینترنت از نیویورک آمریکا به برنامه ما ملحق شدن تا بیشتر در این مورد صحبت کنیم. آقای رشیدی خوش آمدید. ممکنه اول کمی بیشتر برامون توضیح بدید که این تقسیم بندی اینترنت در ایران چطور کار میکنه؟ خب برای اولین بار سال 2017 آقای جهرومی با این وعده که اینترنت حجمی رو در ایران به فروشش پایان بدن، یعنی دیگه شما بر اساس حجم اینترنت، حجم داده‌ای که از اینترنت دانلود میکنید پول پرداخت نمیکنید، این طرح رو پیشنهاد دادن. در نهایت نه تنها در واقع کاربرها بعد از هلوش 4 سال همچنان دارن بابت حجم پول پرداخت میکنن، وعده‌ای که در واقع بهش عمل نشد، بلکه با طرحی که آقای جهرومی دادن داده‌های اینترنت در ایران به دو دسته تفکیک میشه، به بعضی از سرورها که در واقع در داخل کشور هستن و سرورهایی که در خارج از کشور هستن. اونایی که در داخل کشور هستن اگهش بخواین ازش استفاده کنین نیمبه‌ها پرداخت میکنین، اونایی که خارج از کشور هستن در واقع دو برابر اون نیمبه‌ها شما باید پرداخت بکنین. هدف و انگیزه از این تقسیم بندی چی هست؟ در واقع انگیزه توسعه شبکه ملی اطلاعات یا اون چیزی که حالا ما بهش میگیم اینترنت ملی بودش. ببینید سرویس های بسیار زیادی ما دو شاخه کلی رو میتونیم در نظر بگیریم. یکی زیر ساخت هست که در واقع مثل کابل های شبکه، نمیدونم شبکه های اکسچنج پوینت، یه چیزای این شکلی که خیلی زیر ساختی داره کار میکنه. یه بخشی از سرویس هایی هستش که روی این شبکه قرار میگیره، مردم باید ازش استفاده کنن. زیر ساخت رو خب مردم انتخابی ندارن که بخوان استفاده بکنن یا نکنن، اما سرویس ها و خدمات مثل تماشای کردن فیلم، مثلا فرض کنیم پیام رسان ها، ایمیل، موتور جستجو، اینها در واقع مردم انتخاب دارن، قدرت انتخاب دارن. برای اینکه مردم تشویق بشن برن به سمت استفاده از نسخه های ایرانی اومدن، در واقع این تخفیف رو به وجود آوردن، تخفیفی که تا چند وقت پیش یه سیاست کاملا شکست خورده به حساب می اومد و اینو به وجود آوردن که در واقع مردم از شبکه ملی اطلاعات یا اینترنت ملی بیشتر استفاده بکنن. و آیا این ابتکاریه که منحصر به ایرانه یا شبیهش از این نوع نگاه در کشورهای دیگه هم دیده میشه؟ ببینید به اون سیاستی که ایران داره پیاده میکنه برای اینکه مردم رو تشویق بکنه به استفاده از اینترنت ملی، خب یک ویژگی است که مختص به ایران هست، شما جای دیگه نمیبینید. اما اونجایی که در واقع دارن در ترافیک اینترنت دست میبرن، تبدیلش میکنن به داخلی یا خارجی، قیمت متفاوت براش میذارن، در موارد خیلی زیادی حتی سرعتهاش هم متفاوت هست، ما این رو به شکل کلی بهش میگیم نقض بیطرفی شبکه. خیلی کشورها تو دنیا این کار رو کردن، آمریکا از نظر قانونی اپراتوراش اجازه دارن که این بیطرفی نقض کنن، هنوز عملی نشده، خیلی دارن مبارزه میکنن باهاش، مدافعین در واقع آزادی اینترنت توی سنا، مجالس و جای مختلف مبارزه میکنن. بعضی جاها تو اروپا مثلا شما میبینید که واسه واتساپ مالیات گذاشتن. اما از نظر اینکه مردم تشویق بشن از محتوای داخلی استفاده کنن، که حالا فردا اگه خواستن اینترنت رو قطع کنن همه چی تو ایران باشه، این سیاست یک سیاست منحصر به فردی هستش که فقط در ایران استفاده میشه و در نهایت منتج به سانسور بیشتر اینترنت تو ایران هم خواهد شد. ممنون از امیر رشیدی، پژوهشگر امنیت و دسترسی به اینترنت که از نیویورک آمریکا با ما صحبت می‌کردن. اما نظر شما شنوندگان در مورد تقسیم بندی سهمیه اینترنت توسط شرکت‌های ارائه دهنده خدمات موبایل و اینترنت در ایران چیست؟ نظرات خودتون رو برای ما بفرستید. شناسه ما در تلگرام هست BBC شما. پای پخش زنده برنامه در فیسبوک هم میتونید طبق معمول نظر بدهید. دیدگاه‌های شما در این برنامه در تلگرام به BBC شما. بامدادی @bbc.co.uk 2044 370 412 22 22. پیش از ادامه برنامه اجازه بدهید نگاهی کنیم به سرخط اخبار مهم روز. شمارش اولیه آرا در انتخابات مقدماتی درون حزبی در ایالت نیوهمپشایر آمریکا حاکی از پیشتازی سناتور چپگرا برنی سندرز است. پیت بوتیجج شهردار سابق از ایالت ایندیانا هم در رده دوم قرار دارد.
سازمان بهداشت جهانی برای بیماری ناشی از ویروس جدید کرونا نام رسمی کووید 19 را انتخاب کرد. چین امروز اعلام کرده که 97 نفر دیگر بر اثر ابتلا به این ویروس جان باختند. شمار قربانیان تا کنون به بیش از 1100 نفر رسیده. و محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی بار دیگر طرح صلح خاورمیانه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا را رد کرده است. در میانه برنامه هستیم، تقریبا یک نگاهی به جلو بیاندازیم. در ادامه از جشنواره سینمای فجر در ایران خواهیم شنید و جوایزی که ارائه شده دیشب، مراسم اختتامیه آن برگزار شد. و در کنار مرور مطبوعات و اخبار ورزشی سری میزنیم به دنیای موسیقی. مرور ترانه‌های پرفروش هفته از در بریتانیا از شیداس به کاویانی با ما باشید در چشم‌انداز بامدادی بی بی سی. سی و هشتمین جشنواره فیلم فجر در تهران دیشب با معرفی برگزیدگان در مراسم اختتامیه در برج میلاد به کار خود پایان داد. دو فیلم روز صفر و شنای پروانه هر کدام با 5 سیمرغ بلورین بیشترین جایزه ها را دریافت کردند. فیلم خورشید ساخته مجید مجیدی بهترین فیلم امسال و شنای پروانه ساخته محمد کارت بهترین فیلم از نگاه تماشاگران شدند. جشنواره فیلم فجر امسال در سایه بحث‌ها درباره شرکت کردن یا شرکت نکردن در این جشنواره برگزار شد. جزئیات بیشتر از همکارم مریم زهدی. در 38مین جشنواره فیلم فجر به چند تا از برنده ها، کسانی که سیمرغ گرفتن، من اشاره میکنم. از جمله فیلم شنای پروانه که دو تا سیمرغ مهم بهترین بازیگر نقش مکمل زن و مرد رو هر دو به خودش اختصاص داد. بهترین هنرپیشه نقش مکمل زن طناز طباطبایی شد برای فیلم شنای پروانه. بهترین هنرپیشه نقش مکمل مرد برای همین فیلم امیر آقایی شد. یه تیزری از این فیلم پخش شده بود از چند وقت پیش، یکی دو ماه اخیر، خیلی دست به دست شد. امیر آقایی یک نقش خیلی متفاوتی در این فیلم بازی میکنه. طناز طباطبایی در فیلم خورشید مجید مجیدی هم ایفای نقش میکنه، ولی برای شنای پروانه جایزه گرفت. ضمن اینکه در بخش فیلمنامه سیمرغ بلورین بهترین فیلمنامه به فیلم خورشید تعلق گرفت. بهترین فیلم جشنواره هم فیلم خورشید مجید مجیدی بود. پیمان معادی برای درخت گردو بهترین هنرپیشه مرد شد و نازنین احمدی برای ابر بارانش گرفته که کار مجید برزگر هست. خب مریم، جشنواره امسال مثل سالهای قبل خیلی با حاشیه‌های مختلفی همراه بوده، از جمله بحث تحریم کردن یا نکردن جشنواره امسال خیلی خبرساز بوده. خیلی جالبه برای اینکه بحث تحریم و عدم تحریم، اون کسانی که فکر میکردن تحریم کار بدیه و بهتر که تحریم نکنن، میگفتن بیاین شرکت بکنین توی جشنواره و حرفتون رو بزنین، با همدیگه تبادل نظر بکنین. ولی من در این جشنواره دیدم که صدا و سیما هر جا که فکر میکرد کسی روی صحنه میره و ممکنه حرفاش، نه اینکه مطمئنه، تازه ممکنه حرفاش به خط قرمزهای صدا و سیما و هم فکرانش نزدیک بشه، سانسور میکرد. یعنی برای اینکه این برنامه رو کامل آدم از اول تا آخر ببینه و بفهمه که کی چی گفت و چی گذشت توی این اختتامیه جشنواره 38ام، اصلا کار آسونی نبود. نمیشد پای شبکه نمایش نشست و از اول تا آخرش رو خبردار شد. من به لینک‌های مختلف متوسل شدم، ولی در عصر شبکه‌های اجتماعی طبعاً سانسوری که صدا و سیما میکنه در نهایت آمد نیست، چون اون بخشی که سانسور کرد، از جمله صحبت‌های سعید راد داور جشنواره، صحبت‌های خانم طاهرپور، فرشته طاهرپور باز داور جشنواره، صحبت‌های امیر آقایی برنده سیمرغ بلورین نقش مکمل مرد، اینا صحبت‌هایی بود که بلافاصله به محض اینکه از کلمات و کلیدواژه‌های خاصی درش استفاده شد، صدا و سیما سانسورش کرد. ولی خب
به تب بلافاصله ما در شبکه‌های اجتماعی دیدیم که به اشتراک گذاشته شد. صحبت‌ها خیلی تندی هم اتفاقا نبود. سعید راد یا خانم طاهرپور هر دو از کسانی بودن که منتقد بودن به تحریم کنندگان. امیر آقایی هم انتقادش به اون مجری تلویزیونی بود، اون خانومی که اومد گفتش که کسی که در ایران هست و راضی نیست میتونه از ایران بره بیرون. امیر آقایی گفت ما نیومدیم که بخوایم بریم بیرون، ریشه ما در این خاک هست و اینجا میمونیم. ولی اینا رو همه رو صدا و سیما سانسور کرد. فقط این نبود، یک تندیس بلورین به اسم قاسم سلیمانی سرباز وطن بود که به یک فیلم به اسم آبادان که یک پسوندی هم داشت، یه شماره پسوندش بود، به اون اهدا شد. آقای جیرانی، فریدون جیرانی اونجا حضور داشت و ازش تقدیر شد به خاطر یک عمر فعالیت روزنامه‌نگاری و فیلمسازی و کار مرتبط با سینمایی که انجام داده. بچه‌های فیلم خورشید ازشون تقدیر شد، روی سن اومدن در مورد کودکان کار حرف زدن. یکیشون یک دختر افغان بود که گفت من در مترو کار می‌کنم و خیلی زیبا گفت به امید روزی که هیچ کودک کاری در جهان وجود نداشته باشه. با همکارم مریم زهدی صحبت می‌کردم. برنامه رو ادامه میدیم با چند خبر کوتاه از ایران. در 41مین سالروز انقلاب اسلامی در ایران، حسن روحانی رئیس جمهوری گفته اگر انتخابات در رژیم پیشین آزادانه برگزار میشد اصلا انقلاب نمیشد. از این صحبت رئیس جمهوری ایران در محافل سیاسی و اجتماعی اشاره‌ای به نبود آزادی به دلیل محدودیت‌هایی که شورای نگهبان بر انتخابات در نظر گرفته تعبیر شده است. تنش بین ایران و آمریکا هم از موضوعات اصلی صحبت‌های او در مراسم بزرگداشت انقلاب در تهران بود. وزیر خارجه آمریکا در واکنش به پرتاب ناموفق ماهواره ظفر از سوی ایران، این اقدام را تلاش تهران برای پیشبرد برنامه موشک‌های بالستیک خود خوانده و گفته فناوری پرتاب‌های فضایی تقریباً همان فناوری پرتاب موشک‌های بالستیک دوربرد است. مایک پومپئو همچنین گفته فشارها بر ایران را افزایش خواهد داد. ایران روز یکشنبه اعلام کرد که یک ماهواره را به فضا پرتاب کرده اما نتوانسته آن را با موفقیت در مدار زمین قرار دهد. خبرگزاری تسنیم میگوید دو مدیر هتل فردوسی در شیراز برای آنچه بی‌مبالاتی در جریان اختلاط زن و مرد خوانده شده بازداشت شدند. در هفته گذشته یک ویدیوی رقص در یک رستوران خبرساز شده بود، از جمله به دلیل رقص یک زن سالمند که با پوشش چادر نشسته روی صندلی می‌رقصید. گروهی از به گفته خبرگزاری تسنیم شهروندان دغدغه‌مند با ارسال این ویدیو به دادسرای جرایم امنیت اخلاقی خواستار برخورد با مسببان این موضوع شدند. مهرزاد در تلگرام نوشته در حالی که کشورهای مختلف در حال بین الملل گرایی و همگرایی های بین المللی هستند، در ایران اینترنت که پدیده و میراث مشترک بین المللی است تحت لوای اینترنت ملی محدود و کنترل میشه. پیام مهرزاد بود در تلگرام و یکی از مخاطبان ما در تلگرام هم که شناسش مکروت هست فکر میکنم در تلگرام نوشته که روحانی میداند که در این 40 سال حکومت آخوندها چه بر سر مردم آوردند. به این دلیل از انتخابات سخن گفت که این را همه میدانند که در ایران انتخابات سالم هیچ وقت انجام نشده و در آینده هم برگزار نخواهد شد، چون به نوشته این شنونده هم گذشته دیکتاتوری بود و هم بعد از انقلاب دیکتاتوری مذهبی است و دیکتاتوری از انتخابات سالم خوشش نمی آید. ممنون از این پیام ها. اجازه بدید یک بار دیگر همراه با فرشته قاضی به روزنامه های چاپ تهران نگاه کنیم. بررسی روزنامه های تهران رو در بخش دوم ادامه میدیم با پرواز 752 از فاجعه به منازعه از شرق و فرهنگ ابتذال از اعتماد. شروع کنیم با روزنامه شرق که به ماجرای ساقط شدن هواپیمای اوکراینی پرداخته و نوشته که این واقعه به منازعه‌ای بین سه کشور ایران، کانادا و اوکراین تبدیل شده. همینطور روزنامه شرق از تندتر شدن لحن مقامات اوکراینی و کانادایی نسبت به ایران در رابطه با ساقط شدن هواپیمای اوکراینی نوشته و اینکه در مقابل ادبیات مقامات جمهوری اسلامی ایران هم تغییر کرده، ادبیاتی که قبلا عذرخواهی و وعده همکاری بوده. شرق نوشته روند مکالمات و گفتگوها بین مقامات ایران و اوکراین و کانادا و اظهارات علنی اونها نشون میده که ماجرای هواپیمای اوکراینی هنوز
فاصله بسیار زیادی تا بسته شدن پرونده داره. روابط ایران با کانادا و اوکراین دچار چالش‌های بیشتری خواهد شد به دلیل این قضیه، ضمن اینکه رابطه ایران و کانادا پیشتر هم در وضعیت خوبی به سر نمی برد. اما اوکراین از گزینه‌های روابط تجاری ایران به حساب می اومده و این ماجرا از این زاویه هم دردسرساز خواهد شد. شرق معتقده که مسئله مهم اینه که عواقب چگونگی ادامه روند این پرونده منحصر به روابط ایران با فقط این دو کشور نیست. بقیه کشورها با سطوح مختلف رابطه با ایران با دقت ناظر بر رفتار ایران در این زمینه هستند و به نظر میرسه که بسیاری منتظر مشخص شدن نتیجه جهت باز تنظیم روابط خود با ایران هستند. اما آنچه از سوی مواضع و اقدامات مقامات ایرانی میبینیم، مسیری که داره طی میکنه به سمت بهترین مدیریت ممکن در این قضیه نیست. بریم سراغ روزنامه اعتماد که در مورد رایج شدن فحاشی و الفاظ رکیک در جامعه ایران نوشته و اون رو نشانه خطرناکی از عصبانیت مردم دونسته. عباس عبدی اشاره کرده به تتلو، او رو یک واقعیت اجتماعی در جامعه دونسته که اصطلاحاً تیپ ایدئال این واقعیت، واقعیتی که در سطوح گوناگون خودش رو بازتاب داده و یکی از وجوه این تیپ استفاده از الفاظ رکیک و دیگری سطحی شدن امور از جمله فکر، هنر و مدیریت است به اعتقاد آقای عبدی. آقای عبدی معتقدی که سطحی شدن ریشه در دوره مدیریت هشتالی اصولگرایان از سال 84 تا 92 داره که در تمامی زمینه‌ها صاحب نظران و حوزه‌های کارشناسی به محاق رفتن. بعد از این دوره هم جامعه و نظام اداری نتونست خود رو بازسازی کنه. ادبیات مستهجن و حتی رکیک هم تا حدی ریشه در همین ایام داره، ولی رواجش در سالهای اخیر بیشتر ناشی از استیصال و عصبانیت مردمه، ناشی از اینکه دیگه امکانی یا حرفی برای گفتن باقی نمونده. آقای عبدی نوشته که در اعتراضات ماهای اخیر هم مواردی از فحاشی دیده میشد که باز نشانه خطرناکی از کمیت و کیفیت عصبانیت و استیصال مردمه. فرشته قاضی روزنامه‌های امروز صبح چاپ تهران را ورق می‌زد. سری بزنیم دنیای ورزش. اخبار ورزشی امروز را پوریا ژافره تهیه کرده. هفته اول لیگ قهرمانان فوتبال آسیا برای تیم‌های ایرانی به پایان رسید و تنها تیمی که با برد برمیگرده به ایران سپاهان اصفهان. تیم امیر قلعه‌نویی زردهای اصفهان با یک نمایش استثنایی، واقعا از اون بازی‌هایی بود که تو تاریخ مسابقات خارج از خونه تیم‌های ایرانی در لیگ قهرمانان آسیا ثبت خواهد شد. با نتیجه 4-0 تیم العین رو در خود شهر العین در جنوب امارات ابوظبی در امارات متحده عربی شکست دادن، نتیجه‌ای که واقعا امیدوار میکنه سپاهان رو برای اینکه یک شروع خوب داشته و داره تصور میکنه که از این گروه بالا میره. از طرف دیگه پرسپولیس تهران نمایش خوبی رو نداشت، با نتیجه 2-0 تو همون یورو به اول بازی دوتا گل از دوحیل قطر خورد. پرسپولیس با این دوتا گلی که خورد خیلی زود انگام، با وجودی که استوکس و اواخر بازی آورد و یه مقدار فشار آورد روی دروازه دوحیل موفق نبود. به این ترتیب استقلال با 1 امتیاز، شهر خودرو که بازی خودش رو باخت، پرسپولیس هم باخت. سپاهان تنها تیمیه که از ایران از بین 4 نماینده تونسته 3 امتیاز هفته اول رو مال خودش بکنه. خب مهلت ثبت نام کاندیداهای انتخابات ریاست فدراسیون فوتبال به پایان رسید، ولی هنوز حرف و حدیث خیلی زیاده. بله، یک خبری رو ما دیدیم در مورد اینکه امکان این هستش که انتخابات ریاست فدراسیون فوتبال عقب بیفته. این به چندین مورد شاید صورت بگیره. مورد اصلی که مطرح شده اینه که فاصله بسیار کمی از 25 اسفند تا 5 فروردین وجود داره. در واقع 1 هفته بیشتر بعد از اینکه رئیس جدید کار خودش رو شروع میکنه، اونجا بلافاصله تیم ایران باید بازی‌های خودش رو شروع بکنه و بعد ظرف 3 ماه ممکنه که اصلا شرایط طوری بشه و ایران اگه نتونه از پس این تیم‌ها بر بیاد دچار مشکل بشه، فدراسیون مربی اون دچار مشکل بشه. از طرف دیگه به نظر میاد که یک دعوای جدی بین وزارت ورزش و فدراسیون فوتبال وجود داره. حالا اکثر خبرنگاران فوتبالی ایران که من باهاشون صحبت می‌کردم، نظرشون بر این هستش که به نظر میاد محمد حسین
قریب کاندیدای وزارت ورزشه. ولی خب اگه این انتخابات عقب بیفته که خب دوباره مهلت برای ثبت نام تمدید خواهد شد. و مسئله دیگه‌ای هم که وجود داره اینه که نفوذی که فدراسیون فوتبال روی هیئت‌های فوتبال داره اون خودش میتونه تعیین کننده باشه و درسته که در اساسنامه فدراسیون سرپرست مطرح نشده، ولی که فیفا هم به نظر میاد که توی مسائل اینطوری به خصوص با اون نامه‌ای که فرستاده بود و گفته از مهدی تاج تشکر کرده بود نشون میده که اینجا طرف کسی رو نمیخواد بگیره، کاملا بی‌طرفی خودش رو میخواد نشون بده در این انتخابات و بذاره که پروسه دموکراتیک این ماجرا جلو بره. بنابراین باید ببینیم که تو روزهای آینده چه اتفاق میفته. در صورت مسئله بازنشستگی بعضی از کسانی که خودشون نامزد کردن هم مطرح هست و به نظر میاد که توی اون قسمت ماجرا فیفا احترام بذاره به قوانین داخلی کشور وقتی که برای مقام‌های رسمی قانون خاصی رو در نظر گرفته باشن. نوبت میرسه به مرور ترانه های پرفروش هفته در بریتانیا با شیداس بکاویانی. سلام، به برنامه این هفته خوش آمدید. Nothing but a heartache as the Flirtations. Flirtations، گروه سه نفره خواننده موسیقی سول از کارولینای جنوبی آمریکا کارش رو در اواخر دهه 60 میلادی شروع کردن با کپی کردن گروه سوپریمز. در سال 1967 به بریتانیا کوچ کردن و توسط تهیه کننده وین بیکرتون کشف شدن. با کمک بیکرتون گروه با کمپانی موسیقی درام قرارداد بست و بیکرتون ماندگارترین آهنگ اونها رو تهیه کرد، Nothing But A Heartache. آهنگ در سبک آهنگ‌های کمپانی موسیقی نوتن ضبط و تهیه شد که در اون زمان بسیار موفق در دنیای موسیقی پاپ بود. آهنگ نهایتاً در سال 1969 به رده 34 جدول آمریکا رسید و برای 14 هفته پیاپی در جدول بود. خب این هفته جدول آلبوم‌های ایندی. آلبوم Old Wow از سم لی شماره 8 تازه وارد. I see moonlight. I'm walking through the moonlight. Lay this body down. Oh graveyard, oh graveyard. I'm walking through the graveyard. خواننده موسیقی فوک از بریتانیا معروف برای جمع‌آوری آهنگ‌ها و ترانه‌های باستانی بریتانیا. چهارمین آلبومش تهیه شده برنارد باتلر، گیتاریست و ترانه‌سرای قبلی گروه سوید. لی با کمک باتلر حس و حال جدیدی داده به موسیقی فوک آلبوم‌های قبلیش با تزریق لطیف موسیقی سول و جاز به فضای آهنگ. خب قبلی‌ها 10 گنگار، 9 The Drifters. آلبوم بی آف ای هلو از سکویر پوشه شماره هفته تازه وارد. پوشه یا تام جنکیسون نوازنده و تهیه کننده موسیقی الکترونیک
25 ساله که در حال فعالیته، یکی از بازمانده ها یا پول های IDM Intelligence Dance Music یا موسیقی متفکر رقص از دهه 90 میلادی، دهه‌ای که اون رو دهه طلای این موسیقی مینامند. میشه به راحتی اون رو در کنار ایفکس توین و آتکر گذاشت. برای تهیه این آلبوم برگشته به همون زمان و تمام آلبوم رو با کیبورد های آنالوگ تهیه کرد. آلبوم Darkness Brings the Wonders Home از Smoke Fairies شماره 6 داد دوباره. شگفتی ها رو به ارمغان می آورد از Smoke Fairies، گروه دو نفره فوک از شهر چیچستر بریتانیا و این ششمین آلبومشون. آلبوم های پیش از این بیشتر تمایل به ایندی فوک داشتن، اما اینجا با این آلبوم اونها به قلمرو جدیدی پا گذاشتن، Blues Rock. آلبوم Unraveling از Drive By Truckers شماره 4 تازه واره. And on the bloody ground the LEDs were blinking, deliver us from evil thoughts and prayers. They're lined up on the playground. دوازدهمین آلبوم گروه کهنه‌کار آمریکایی Drive By Truckers که در سبک ساودن راک کار میکنن. این آلبوم جدی یک کالبد شکافی عصبانی از نقص‌های شکننده آمریکا. ترانه‌های درباره عدم اقدام سیاسی در مورد خشونت با اسلحه، بازداشتگاه‌های شوم مرزی، بحران استفاده از مواد مخدر و ناسیونالیسم سفید استعمارگر. قبلی 5 جین پیتنی، از 3 مارک آلمون، 2 دیو کلارک، 5 رد میکنیم. اینم سردشون این هفته. آلبوم هات سپات از پت شاپ بویز بود فروشتن. آلبوم ایندی بریتانیا. پنج سال گذشته و این 14 آلبوم نیل تنت و کریس لوی یا پت شاپ بویز که هنوز از سبک خودشون منحرف نشدن. آلبوم پر از آهنگای رقص دهه 90 میلادی به اضافه چند آهنگ ملایم. اولی الکساندر از گروه Years and Years هم روی آلبوم با اونا همخوانی داشته. هفته پیش در جدول آهنگ‌های پاپ هم در عده سوم قرار داشتن. خب پایان برنامه کوچه فری. سامبا ام پرلودو از ونیسیوس د مورایز و ماریا کروزا. تا هفته آینده، خدا نگهدار.
شیداس بکاویانی بود با مرور ترانه های پرفروش هفته در بریتانیا. به این ترتیب به پایان این ساعت از چشم‌انداز بامدادی امروز رسیدیم. تا ثانیه‌های دیگر ساعت دوم چشم‌انداز بامدادی رو با بولتنی از تازه‌ترین خبرهای جهان ادامه می‌دهیم. با ما باشید.